سلام دوستان، توی این ویدیو میخوام نحوه بک‌واش و در سرویس قرار دادن این فیلتر رو خدمتتون بگم. فرض کنید که این فیلتر شنیه و قراره که ذرات معلق همراه آب و اون گلولایی که همراه آب وجود داره رو بگیره و اجازه نده آب با کدورت بالا وارد دستگاه RO بشه و یک جورایی این فیلتر شنی کدورت آب رو کاهش میده. در حالت نورمال اپریشن جریان آب از طریق این پمپایی که اینجا میبینید میاد و از بالا وارد فیلتر شنی میشه و از پایین هم خارج میشه و بعد به سمت RO هدایت میشه. قبل از اینکه به مراحل بک‌واش و در سرویس قرار دادن این فیلتر بپردازم، میخوام که با این والو ها شما رو آشنا کنم. در اینجا ما چند تا والو میبینیم که هر کدوم جریان آب رو به سمت مسیر خاصی هدایت میکنن. از اینجا شروع میکنیم بچه ها. این لاینی که اینجا وارد سیستم RO شده، این لاین از اینجا اومده به یک والو متصل شده که حالا در حالت نورمال اپریشن این والو بایستی باز باشه تا جریان آب به سمت پکیج RO هدایت بشه. خب پس این شد والو خروجی فیلتر و این یکی هم جریان آب رو به سمت فیلتر وارد میکنه و این والو هم باعثه که در زمان نورمال اپریشن باز باشه. و دو تا والو اینجا هم دارید مشاهده میکنید که این والو ها وظیفه اینو دارن که جریان آب رو به سمت محیط بیرون هدایت کنن که این آب میتونه وارد یک مخزن دیگه ای بشه یا وارد یک کانال بشه یا حالا هر جای دیگه ای. اما دو تا والو دیگه هم داریم که این والو برای بک‌واش استفاده میشه و در زمان بک‌واش بایستی که باز باشه و یک والو دیگه هم اینجا هست که در زمانی که بخوایم این مخزن رو تخلیه کنیم این والو رو باز میکنن و آب درون مخزن رو تخلیه میکنن. خب حالا که با این والو ها آشنایی پیدا کردیم میخوایم بک‌واش رو انجام بدیم. بک‌واش برای چی بود؟ برای اینه که اون ذرات معلق و ذرات جامدی که درون این فیلتر به دام افتادن رو ما خارج کنیم تا فیلتر دوباره آماده در سرویس قرار دادن بشه. برای اینکه بک‌واش انجام بشه بایستی که این والو باز بشه. در ابتدای کار قبلش بگم که فرض میکنیم همه والو ها بستن و این پمپ هم خاموشه. برای بک‌واش بایستی که این والو باز بشه تا آب از پایین فیلتر وارد بشه و از بالا با باز کردن این والو خارج بشه. پس با باز کردن این دوتا والو، این یکی و این یکی و بعد استارت پمپ، بک‌واش انجام میشه. اما این بک‌واش تا چه زمانی میتونه ادامه داشته باشه؟ تا زمانی که آب خروجی از این فیلتر شفاف نشده باشه بک‌واش بایستی انجام بشه تا اون ذرات معلقی که در اون فیلتر هستن همشون خارج بشن. وقتی که آب خروجی از فیلتر شفاف شد این پمپ خاموش میشه و جریان ورودی و حالا والو جریان خروجی پمپ بسته میشه و نیازه که این فیلتر وارد سرویس بشه. وقتی که بخوایم فیلتر رو وارد سرویس کنیم گفتیم که در حالت نورمال اپریشن این والو بایستی که باز بشه و این والو هم بایستی باز بشه. اما هنوز مطمئن نیستیم که این ذرات معلق کامل خارج شدن یا نه. پس نیازه که یک مقدار از آب درون فیلتر رو ما تخلیه کنیم تا مطمئن بشیم آب خروجی از فیلتر اوکیه. خب پس میایم این والو رو باز میکنیم تا جریان آب وارد فیلتر بشه، اما این والو رو باز نمیکنیم. میایم چیکار میکنیم؟ میایم این والو رو باز میکنیم تا جریان آب به سمت بیرون هدایت بشه. وقتی که مطمئن شدیم جریان آب خروجی از فیلتر اوکیه، حالا اگر نمونه گیری بخواد انجام بشه یا حالا به صورت چشمی بررسی بشه، وقتی که دیدیم شرایط نرماله میایم جریان آب رو به سمت این RO هدایت میکنیم. این والو رو باز میکنیم و این والو رو هم میبندیم. در این صورت این فیلتر وارد سرویس شد و به صورت نرمال داره آب رو به سمت RO هدایت میکنه. البته این رو هم بهتون بگم بچه ها، برای بک‌واش در این سیستم فقط از آب استفاده شد، اما در بعضی از سیستم های دیگه ممکنه که درون این فیلتر یک سری نازل تعبیه کنن، نازلی که برای تزریق هوا استفاده بشه، یا اینکه به این لاینی که اینجا دارید میبینید یک لوله متصل کنن که هوا رو از این طریق وارد فیلتر شنی کنن و همزمان با تزریق هوا و آب
اون بکواش رو انجام میدن که حالا تأثیری که داره اینه که بکواش زودتر انجام میشه و در مصرف آب هم صرفه جویی میشه و حالا ممکن بازده کار رو هم بالاتر ببره.